سلام، من فلورم. امیدوارم که حال همه شما عزیزان خیلی خوب باشه. من امروز میخوام یه صبحونه خیلی مغذی درست بکنم که تو این فصل خیلی مزه میده. حلیم. همطور که میبینید من همه مواد رو اینجا آماده کردم. گوشت گوسفند، ماهیچه گوسفند، گندم حلیم، چوب دارچین، شکر، پودر دارچین، نمک، پیاز و کره. من این گندم حلیمو از شب قبل خیسش کردم، آبشو خالی میکنم. برای این مقدار گندم حلیم حدود 4 کاپ من آب بهش اضافه میکنم، میذارم حدود 1.5 ساعت تقریبا همین حدودا میپزه کاملا. من میذارم بپزه، اگه آبش کم بود بهش آب اضافه میکنم. حالا من ماهیچه‌مو میپزم. برای پختن ماهیچه یه پیاز کوچیک بود که من خردش کردم، میریزم توی گوشتم و یه مقدار خیلی کم نمک و یه چوب دارچین. حدود 2 کاپ من آب میریزم، میذارم این بپزه. تقریبا 2.5 ساعت همین حدودا طول میکشه که این کاملا پخته بشه و مرتب آبش رو چک میکنم، اگر کم باشه بهش اضافه میکنم. حالا این گندم حلیم من دقیقا 1.5 ساعت پخته و من اینو یه مقداری بلندش میکنم. من اینو خوب بلندش کردم. حالا به این حالت که رسید من اونو از صافی ردش میکنم. کم کم میریزم. این گندمیه که من از صافی ردش کردم و اینم پوستشه که باقی مونده. حالا این گوشت من دقیقاً 2.5 ساعت پخته آماده شده. من الان اینو از صافی ردش میکنم. آب گوشت رو من کنار میذارم و گوشتمو ریش ریشش میکنم که برای حلیم آماده بشه. پیازی که من توش گذاشته بودم کاملا حل شده و من چیزی ندیدم که درش بیارم و اگه چربی چیزی توش دیدید حتما اونو بگیرید. در همین حد کافیه. حالا من همه مواد رو مخلوط میکنم. و اینم آب گوشتمون. یه مقدار کره من بهش اضافه میکنم، میذارم برای 1/2 ساعت با حرارت ملایم بپزه و مرتب به هم میزنم که ته نگیره. به به، عجب حلیمی شده، چقدر بوی خوبی داره. اینم از حلیم خوشگل و خوشمزه ما که تو این فصل سرما خیلی مزه میده. نوش جان بفرمایید. حالا میخوام بهتون نشون بدم که چجوری این حلیم خوشمزه رو میخورن. یک کمی کره آب شده میریزن، یک کمی دارچین و یک کمی هم شکر. بعد اینو اینطوری قشنگ مخلوطش میکنن. به به به، چه مزه‌ای میده این حلیم. اینو به این صورت نوش جان میکنن.
مرسی که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این حلیم خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.